تو این ویدیو ما میخوایم در مورد شیت و ورکشیت صحبت کنیم. البته شیت و ورکشیت جفتش یکی هن که شما توی تابلو هر ویژوالیزیشنی که میخواید انجام بدید و اون مبحث مصورسازی داده ها توی بخش شیت انجام میشه. ما توی شیت ها از فیلد های محاسباتی یا فیلد هایی که به صورتی روی تیبل قرار گرفتن برای مبحث مصورسازی استفاده میکنیم. توی ویدیوهای قبلی در مورد خود دیتا سورس صحبت کردیم. اگر ندیدید لینکش بالا قرار گرفته یا از پلیلیست میتونید پشت سر هم دیگه این ویدیوها رو ببینید. خب وقتی شما اطلاعاتتون رو توی مبحث دیتا سورس فراخوانی میکنید، پایین یه بخشی به اسم شیت که حالت نارنجی هم داره براتون باز میشه و بالا هم نوشته Go to Worksheet. به بخش ورکشیت که ما میریم با یه چنین صفحه روبرو میشیم. که اطلاعات بر اساس خود تیبل ها اومده و زیر مجموعش رو قرار داده. هر اطلاعاتی و فیلد هایی توی هر کدوم از این جداول هست به صورت جداگونه اینجا براتون قرار داده شده که شما دارید میبینید. خب بخش اول دیتا سورس. اسم دیتا سورسی که بهش وصل شدید، مثل من به سمپل سوپرستور یا هر دیتا سورس دیگه یا حتی منابع داده دیگه مثل سیکوئل، مای اسکوئل و هر چیز دیگه‌ای که وصلید اینجا سورس اصلی رو قرار میده و زیر مجموعش اطلاعات خود اون تیبل رو براتون قرار میده. خب یه بخشی سرچ داره. اگر شما جداولتون خیلی زیاد باشه و بخواید سرچ بکنید در مورد یک فیلد، اینجا راحت میتونید این کار رو انجام بدید. ریژن رو ببینید که هم از جدول اوردرز و هم از جدول پیپل برای من آورد و هر فیلدی که با RE یا RE داخلش وجود داشته باشه رو برای من میاره. اگر یک حرف رو بزنید میره کل اطلاعاتی که R داخلش وجود داره، مثل کاتگوری، مثل کانتری، مثل کاستومر، همه رو برای شما میاره و نمایش میده. این بهتون کمک میکنه که سریعتر بتونید اون مبحث، اون اطلاعاتی که برای مصورسازی میخواید رو پیدا بکنید. البته کنارش یک فیلتر گذاشته که شما میتونید بر اساس کلکیولیشن ها، بر اساس دایمنشن ها، فیلد هایی که به صورت بعدی هستن، مژر ها فیلد های عددی هستن و کامنت. شما میتونید یک فیلد محاسباتی که میسازید یا نه یک فیلد معمولی رو روش کامنت بذارید که اطلاعات بیشتری رو بتونی به تیمورکی که داری باشون کار میکنی منتقل کنی. خب یک بخشی دیتا ویو داره که یک دیتا از همین جدول و جدولی که باهاش ارتباط رو ایجاد کردید یا اون مدل داده ایتون رو ایجاد کردید رو بهتون میده که میتونید همینجا دانلود هم بکنید. بخش منوی آپشنش هستش که شما تو این بخش آپشن شما میتونید create calculated field رو بزنید که یک فیلد محاسباتی براتون میسازه. میتونید پارامتر بسازید که ورودی های پارامتری از کار براتون بگیره برای نمایش مقادیر. گروپ بای فولدر هستش که شما میتونید خودتون یک گروپ فولدری ایجاد بکنید که توی ویدیوهای بعدی در موردش صحبت میکنیم. البته به صورت دیفالت خود تابلو میاد بر اساس دیتا سورس این گروپ رو انجام میده، همونجور که دارید میبینید. یعنی اومده گروپ رو ایجاد کرده و زیر مجموعه هاش هم روش قرار داده. پس این مواردیه که شما میتونید استفاده بکنید. سورت ها هستن.
و اینکه خب اون فیلدهایی که هاید کردید رو هم اینجا میتونید دوباره داشته باشید. البته اینجا بچه شما دسترسی به تغییر تایپ داده‌ای هم خواهید داشت. روی آیکونش کلیک میکنید و اینجا میتونید تایپ داده‌ایتون رو تغییر بدید. یعنی این نیست که حتما باید تایپ داده‌ای رو توی دیتا سورس تغییر داد، چون شاید نیاز باشه اینجا بخواید تو مبحث ویژوالایزیشن تایپ داده‌ایتون رو اینجا تغییر بدید، هیچ مشکلی نداره و اینجا میتونید از این گزینه استفاده کنید. تب بغلیش که سمت راستش میشه آنالیتیک، اینجا تو مدل ها به شما مدل های داده کاوی مدل های داده کاوی بهتون میده که میتونید ازشون استفاده کنید، مثل average، median، trend line، forecast و clusters. پیج برای انیمیشن کردن ویژوالیزیشن هاتون استفاده میشه. فیلتر برای فیلتر کردن اطلاعاته که فیلترها خودش به دو دسته کلی تقسیم میشه، یا فیلتر رو میخواید به کاربر بدید که خودش فیلتر بکنه، یا نه شما فیلتر رو اعمال میکنید و به کاربرتون از اون اطلاعات فیلتر شده اجازه میدید که استفاده بکنه. بخش مارکس بخشیه که شما میتونید کاستومایز بکنید ویژوالیزیشنتون رو بر اساس کالر، سایز، تکست، دیتیل و تول تیپ. کالم و رو دارید که هر اطلاعاتی روش قرار بدید بر اساس کالم و رو نمایش میده. برای مثال میزان کاتگوری فروش من روی هر کاتگوری رو با درگ اند دراپ راحتی برای من داره نمایش میده و هر جاشون هم عوض کنید ویژوالیزیشن رو براتون تغییر میده که به راحتی شما میتونید این موضوع رو ببینید. پس چه کالم چه رو هر اطلاعاتی قرار بدید به راحتی براتون نمایش میده. میریم منوی بالا. منوی بالا بخشیه که شما استارتر پیج رو خواهید داشت. وقتی رو لوگوی خود تبلو کلیک میکنید وارد مبحث استارتر پیج میشید. آندو ریدو داره، سیو داره، میتونید یک دیتا سورس جدیدی اضافه کنید، میتونید پاوز بکنید که سرعت ویژوالیزیشنتون بره بالا. اگر سرعت ساخت گزارشاتتون کمی کند شد میتونید اینجا از حالت آپدیت اتوماتیک اینو بردارید. بخش خب رفرش ها هستش که میتونید آپدیت ها رو بگیرید ازشون، میتونید شیت جدید ایجاد بکنید، میتونید دابلیکیت بگیرید یا میتونید کلیر شیت بکنید که صفحتون رو به صورت کامل پاک میکنه از هر ویژوالیزیشن و فیلتر و هر چیزی که قرار داده باشید مثل روز اول. ببینیم یه پاکش میکنیم، دوباره من یه دونه آندو میزنم برمیگردم به حالت اول. خب حالت سواب داره که میاد فیلداتون رو جاهاشو توی کالم و رو تغییر میده. سورت اسندینگ داره، سورت دیسندینگ داره. هایلایت ها برای مبحث خود داشبوردی خیلی بهتون کمک میکنه که وقتی کلیک میکنید یک ویژوالیزیشن دیگر رو توی داشبورد شما هایلایت میکنه که میتونید خیلی دقیقه تر روی یک موضوع فوکس بکنید و ازش بهره بگیرید. بخش گروپ ها هستن. برای مثال شما یک فروشی دارید توی مثلا ساعت 1:02 تا 1:59 10,000 تا تراکنش دارید. خب این 10,000 تا تراکنش روی یک ویژوالیزیشن کار درستی نیست نمایش دادنش، پس ما مجبوریم بریم سمت گروپ کردن. گروپ ساعت فروش ساعت 1. حالت شو مارکس لیبل داره که وقتی میزنید دیفالت اون میجری که استفاده کردید اولین میجر رو میاد روی ستون ها نمایش میده. بعدا بهتون تو ویدیو بعدی میگم چجوری میتونید اینا رو کاستماایز بکنید، هم سیلز رو داشته باشید، هم پروفیت رو داشته باشید، هم کوانتیتی رو داشته باشید، یا نه فقط اون چیزی که نیاز داری روی ستون که به غیر از فیلد میجری که استفاده کردید رو بتونید نمایش بدید. من سیلز رو استفاده کردم، میخوام از کوانتیتی روی ستون ها صحبت بکنم و عدد کوانتیتی رو نمایش بدم که این رو تو ویدیوی بعدی حتما در موردش صحبت کنیم. فیکس ایریا رو داریم که خب وقتی فیکسش میکنیم این مبحثیه که خود بیشترین کاربردش توی مبحث نقشه ها هستش. وقتی زوم میکنید فیکس ایریا رو که میزنید برمیگرده به حالت اول و میتونید ازش استفاده کنید. تو گزارشات هم بخشیه که میتونید ازش استفاده کنید و برگردید به حالت دیفالت
اولیه. حالت استاندارد داره، این بخش گزارش شما برای نمایش گزارش شما توی این صفحه هستش. خب میتونید حالت استاندارد داره، میتونید توی طول و عرض فیکسش بکنید و توی ارتفاع میتونید فیکسش بکنید. این برای مبحث بیشتر گزارشاییه که مثلا به صورت هایلایت تیبل ها هستن، خیلی گزینه جذابیه، میتونید ازش استفاده بکنید. یا اینتایر ویو، کل صفحه رو براتون بگیره. این برای مبحثیه که اگر شما اطلاعات خیلی زیادی داشته باشید، خب مبحث اینتایر ویو جواب نمیده. مثلا واسه هایلایت تیبل ها خب اینتایر ویو شاید گزینه جذابی نباشه، چون خیلی اطلاعات تو همدیگه نمایش میده و این یک مقدار اذیت کننده میشه براتون. خب بخشیه که شما یک کارتی رو، یک تایتل رو نگاه کنید. مثلا من تایتلش رو حذف کردم، دوباره نیاز دارم که تایتل رو بیارم. خب از یک کلیک میکنم، تایتل رو میزنم. میتونید کپشن بهش بدید، کپشن هم پایین میتونید بهش بدید. بخش پرزنتیشن مود هستش که خب به صورت کلی اون بخشی که نمایش قراره به کاربر بده رو کامل بهتون نمایش میده. خب با دکمه اسکیپ میتونید دوباره برگردید به حالت اول. شیره که میتونید همین ورکبوک رو یا داشبورد رو با دیگران به اشتراک بذارید و بتونن ازش استفاده بکنن. بخش شومی هست که ویژوال هایی که به صورت خود تابلو براتون قرار داده که شما میتونید ازش استفاده کنید. رو هر کدوم که قرار میگیره پایین میگه که چقدر، یعنی چند تا دایمنشن و چند تا میجر نیاز دارید برای ساخت اون گزارش. منوهای بالا گزینه فایله که نیو، بچه جلوش هم میبینید که کلید میانبرش هم براتون قرار داده. اوپن، کلوز، سیو از. سیو از ورژن، شما یک ورژنی دارید مثلا 2024.3.4 دارید استفاده میکنید و بچه های تیم ورژن های مختلفی دارن و ممکنه که شما بخواید همین فایل رو سیو بکنید، اونا با ارور ورژنینگ توی باز کردن تابلو روبرو میشن. اینجا شما میتونید اکسپورت از ورژن رو بزنید، ورژنی که میخواید رو انتخاب بکنید، با همون ورژن براشون خروجی رو میگیره که اونا به راحتی میتونن استفاده بکنن. نگاه کنید، مثلا من ورژن 2022.3 رو انتخاب میکنم و اکسپورت رو میزنم، برام به راحتی خروجی رو میگیره. بخش اکسپورت پکیج ورکبوک هستش که این ورکبوک رو کلا پکیج میکنه، یه خروجی میگیره. بچه تیم ورک میتونن ازش استفاده بکنن و ادش بکنن توی گزارش خودش. اکسپورت از پاورپوینت شو استارتر پیج که خب این بخشه که نمایش میده استارتر پیج و شیر. ایمپورت ورکبوک همون چیزی بود که من بهتون گفتم، یعنی یکی از بچه گروه میاد، تیم ورکتون میاد، یک خروجی از یک شیت رو میگیره، ورکشیت رو میگیره و به شما میده برای اد کردن توی خود پروژهتون که اینجا از ایمپورت ورکبوک میتونید استفاده بکنید. پیج ستاپ هم برای مبحث خود ستاپ اصلیشه که بهتون میگه چه چیزایی رو به صورت جنرال تایتل میخوای نمیخوای، لیاوتش، نحوه نمایشش هم اینجا میتونید کاملا کاستومایز بکنید، پرینت کنید، پرینت توی PDF. ورکبوک لوکالش به صورت اتوماتیک یوزر لوکاله، میتونید اینجا بیاید و خب مبحث خدا رو شکر ایران رو هم داره، میتونید نمایشش رو و اون منطقهش رو هم برای خودتون نمایش بدید. این هم مبحث پرشین ایران که من اوکی بکنم اعداد فارسی میشه. میبینید که اعداد فارسی شد. خب بریم جلوتر بچه، با همه اینا کار میکنیم. ما ریپوزیتوری لوکیشن هستش که همون دیتایی که توی لوکیشنی که وجود داره. خب نیو دیتا سورس جدید میتونیم فراخوانی بکنیم. ورکشیت بخش تنظیمات خود ورکشیته که جلوتر در موردش حتما باهاشون کار میکنیم. داشبورد در مورد داشبورد، استوری در مورد خود محیط استوریه. اینا بچه‌ها بخش کاستومایز کردن خود هر کدوم از این بخشات، ورکشیت، داشبورد، استوری. بخش آنالیسیس خب بخشه که به شما کمک میکنه یه مقداری بیشتر کاستومایز رو اعمال بکنید.
مبحث ترند لاین ها، فیلتر ها، هایلایت ها، create calculated field میتونید از همینجا بسازید. aggregate measure ها که خب تو مبحث ویژوال اسکاتر پلات میتونه گزینه‌ای باشه که خیلی بهتون کمک کنه. مبحث نقشه است کلا که توی مبحث نقشه خیلی میخوایم صحبت بکنیم. در مورد سرویس های فری میخوایم صحبت بکنیم که چجوری بتونیم بیان تو تابلو ازش استفاده کنیم. فرمتینگ باز هم مبحثیه که شما میتونید کاستومایز بیشتری داشته باشید روی این موضوع. خب نگاه کنید مثلا مبحث شیدینگ برای مثال بک‌گراند پشت خود ویژوالیزیشن هستش که باز هم کمک میکنه خیلی عمیق‌تر. البته اینجا یک مفهومی به اسم استوری‌تلینگ شکل میگیره که شما حتما باید المان‌های خاصی رو رعایت بکنید برای نمایش، برای رنگ‌ها. همه این موارد جزء مبحث استوری‌تلینگ میشه. خب من برمیگردم حالت دیفالت اصلی خودش. بخش سرور برای به اشتراک گذاری شما میتونید به سرورتون یا به صورت لوکال یا به صورت کلود وصل بشید و بقیه موارد میتونید ورکبوک باز کنید، پابلیش کنید ورکبوکتون، میتونید دیتا سورستون رو پابلیش کنید، میتونید یک فیلتر بر اساس یوزر فیلترینگ، مثلا یوزر تهران من وارد شد فقط بتونه خود تهران رو ببینه، جای دیگر نبینه. بخش تابلو پابلیک هم هستش که تابلو پابلیک رایگانه، شما میتونید ویژوالیزیشن هایی که ایجاد کردید رو بتونید به عموم به اشتراک بذارید. بچه خود نرم افزار تابلو پابلیک نسخه دسکتاپش کاملا رایگانه، ولی خب از نظر فیچر ویژگی ها یه ذره محدوده که دیتا سورس ها رو نمیتونه براتون کاور کنه و خب یه ذره فیچر ویژگی های محدودتری داره نسبت به خود تابلو دسکتاپ پروفشنال. خب ویندوز هم که همینجوری، هلپ هم که کاری باهاش نداریم. پایین منوی وجود داره که اینجا ببینید بچه‌ها، اینجا داره در مورد میگه سه تا مارکس داره، یه رو بای 3 کالم، سام سلزت انقدر، هایلایت هم اینجا فعال شده که شما میتونید هایلایت رو هم غیر فعالش کنید. هایلایت ها بیشتر تو مبحث این که شما روی یک فیلدی کلیک بکنید، بقیه اطلاعات مربوط به این فیلد رو اونور وسطون هایلایت میکنه، روی ویژوال های دیگه هایلایت میکنه که میتونید به راحتی استفاده بکنید. اما نحوه نمایش هم اینجا خیلی موثره که چجوری میخواید اینا رو نمایش بدید. بچه نگاه کنید، اینجا شما میتونید شیت جدید بسازید، داشبورد جدید بسازید و استوری جدید بسازید و نمایش حالت دیفالتش هم که به صورت کلی اینجوری هستش. هر کدوم از اینا رو که شما خواستید میتونید استفاده کنید. این نمای کلی ورکشیتی که ما میخوایم باهاش توی تابلو کار بکنیم. توی ویدیوهای بعدی ما آروم آروم میریم سمت استفاده از خود این ویژوال ها و شروع میکنیم کاستومایز کردن و استفاده از اون ویژگی هایی که تابلو در اختیار ما قرار داده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.